Persian Basic Course, Unit 2, Tape 1, Basic Sentences. اسم اسم من جوادی اسم من جوادیه اسم من جوادیه آقای جوادی سلام آقای جوادی فریدون اسم من فریدونه خانم افشار ژاله سلام خانم افشار سلام ژاله خانم خدا حافظ خدا حافظ هستید ایران ایرانی شما ایرانی هستید امریکا امریکایی امریکاییم هستم نه امریکاییم امریکایی هستم و افشارو هستند آقای افشار و جوادی ایرانی هستند خواهش کردن خواهش میکنم قدری کمی یواشتر حرف زدن حرف بزنید خواهش میکنم کمی یواشتر حرف بزنید خوب نمیفهمم فارسی خوب نمیفهمم خیلی بسیار شما خیلی خوب فارسی حرف میزنید
شما خیلی خوب فارسی حرف میزنید. بخشیدن. بخشیدن. ببخشید. ببخشید. اینو. اینو. این را. این را. به فارسی. به فارسی. میگید. میگید. میگویید. میگویید. ببخشید. اینو به فارسی چی میگید؟ ببخشید. اینو به فارسی چی میگید؟ ساعت. ساعت. میگیم. میگیم. میگوییم. میگوییم. اینو به فارسی ساعت میگیم. اینو به فارسی ساعت میگیم. چند. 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 ساعت چنده؟ ساعت چنده؟ میگه. میگه. میگوید. میگوید. دو. دو. ساعت دو. ساعت دو. میگه ساعت دوست. میگه ساعت دوست. سینما. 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 کی. کی. شروع شدن. شروع شدن. شروع میشه. شروع میشه. شروع می شود. شروع می شود. خواستن. خواستن. میخوام. میخوام. میخواهم. میخواهم. میخوام بدونم سینما کی شروع میشه. میخوام بدونم سینما کی شروع میشه. میخواید بگم سینما کی شروع میشه؟ میخواید بگم سینما کی شروع میشه؟ بله، خواهش میکنم. بله، خواهش میکنم. سه. سه. چهار. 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 پنج. پنج. شش. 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 هفت. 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 هشت. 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 نه. نه. ده. ده. اومدن. اومدن. آمدن. آمدن. میایید. میایید. کی میایید؟ کی میایید؟ میام. میام. میایم. میایم. من ساعت 3 میام. من ساعت 3 میام. آقای جوادی و افشار چطور؟ آقای جوادی و آقای افشار چطور؟ اونا. اونا. اونها. اونها. آنها. آنها. میاند. میاند. میآیند. میآیند. اونا ساعت 5 میان. اونا ساعت 5 میان. ما. ما. اسمیت.
اسمیت میاییم میاییم ما ساعت 7 میاییم و آقای اسمیت ساعت 8. ما ساعت 7 میاییم و آقای اسمیت ساعت 8. او گفت میاد میآید او کی گفت میاد گفت ساعت 8. شما کجا میرید میرم سینما داشتن دارید ساعت دارید نه ندارم ساعت چند میایید نمیدونم از اینجا کجا بریم بریم سینما Classroom expressions. سوال سوالات سوال کردن جواب دادن جواب دادن من سوال میکنم و شما جواب بدید خوندن خواندن درس خوندن شروع کنیم به درس خوندن نمیشه نمیشود اینطور نه اینطور نمیشه گفت باید اینطور بگید End tape 1.